با خیال راحت میتونین ویدیو رو ببینین، داستان اسپویل نمیشه. عاشقای کارتون که تکلیفشون مشخصه، عاشقن. این دفعه روی صحبتم با شما که میگید ما هر کارتونی رو نمیبینیم، باید حرفی واسه گفتن داشته باشه، باید قصه‌ای، افسانه چیزی پشتش باشه. بریم سراغ یه قصه که از دل افسانه‌های چینی اومده. مثل رستم برای ایرانیا، هرکول برای یونانیا، چین هم تو افسانه‌هاش یه اسطوره داره به نام نژا. نژا یکی از محبوب ترین و مشهور ترین اسطوره های چینه، هم تو ادبیات کلاسیک، هم تو فرهنگ عامه. تو تئاتر سنتی چین مثل اپرای پکن هم حضور خیلی پررنگی داره. این افسانه به تقابل بین یین و یانگ یا همون خیر و شر میپردازه. نژا نماد شورش، آزادی انتخاب و رهایی از تقدیره. نژا پسر لیجینگ فرمانده ارتش آسمانی، اما تولدش غیر عادیه. مادرش بعد از یه بارداری طولانی به جای اینکه یه نوزاد به دنیا بیاره، یه تیکه گوی گوشتی به دنیا میاره. مردم ازش میترسن و دوستش ندارن، انگار که یه هیولا به دنیا اومده. اما در اصل یه قدرت عجیب تو وجودشه. نژا توی بچگی به خاطر شیطنت و آشوبی که توی دریا ایجاد میکنه، شاه اژدها رو عصبانی میکنه. شاه اژدها تهدید میکنه که خانواده و مردمش رو نابود میکنه. و ادامه داستان که خیلی جذاب و باحاله. بریم اطلاعات انیمیشن رو روی سایت IMDb بررسی کنیم. نژا محصول سال 2019 ساخت کشور چین. همین اول کار نگید ما انیمیشن چینی نمیبینیم. این دفعه مهمون من باشید، پشیمون نمیشین. اگه زر کردین تو کامنت ها برام بنویسین، خودم شخصا خسارت رو تقبل میکنم. والا عنوان اصلی انیمیشن یا همون اوریجینال تایتلش توی سایت IMDb، بذارین تقلب کنم. نژا مو تونگ جیانگشی. به زرس قاطع مطمئنم دارم غلط غلط تلفظ میکنم، ولی سازنده‌اش ببخشن، دلم میخواست بگم. به کارگردانی یو یانگ ساخته شده. زمانش 1 ساعت و 50 دقیقه است. امتیازش تا الان شهریور 404 که داریم با هم صحبت میکنیم، با 18 کی که بهش امتیاز دادن، رتبه 7.3 از 10 به خودش اختصاص داده که برای یه انیمیشن غیر هالیوودی بی‌نظیره. رده سنیش NR یا نات ریتده، به این معنی که هنوز توسط هیچ مرجع رسمی رده‌بندی سنی ارزیابی و دسته‌بندی نشده. ژانرش اکشن، ماجراجویی، درام، دلهره آور و در ادامه به نظر من اسطوره‌ای، کمدی، درام و قطعاً انگیزشیه. حالا به نظرتون پیشنهاد میکنم ببینید. تابلو بود که میگم قطعاً. چرا پیشنهادش میکنم؟ شخصیت پردازی خیلی خوب، سرعت داستانگویی و روایت عالی، کشش داستانی بی‌نظیر، کسل کننده و حوصله سربر اصلاً، بدون شاخ و برگ اضافی حاشیه است. صدا پیشگی عالی، انقدر قشنگ صداها رو کاراکترها نشسته بودن که انگار اون کاراکترها صدای واقعیشون بود. البته من با زبان اصلی دیدم، یعنی زبان چینی. دوبله های دیگه ازش ندیدم، ولی امیدوارم دوبله های دیگه هم به اندازه زبان اصلیش انقدر پرفکت و بی‌نقص باشه. کیفیت انیمیشن طراحی مبارزات یه چیزی بین دیزنی و انیمه های اکشن، ولی با هویت کاملا شرقی بود. هر کسی متناسب با سنش پیام داستان رو میگیره و به نظر من این یکی از نقاط قوت این انیمیشن بود. خلاصش اینه که هم اکشن داری، هم درام داری، هم کمدی، یعنی همه چی به تعادل. و اگه به انیمیشن هایی مثل پاندای کنگ فو کار علاقه داشتی ولی دوست داشتی یه چیز جدی‌تر و دارک‌تر ببینی، این انیمیشن دقیقاً همونه. همه چی به اندازه بود، فقط از نظر من درامش یه کوچولو برای انیمیشن زیادی بود و میتونست کمتر باشه. از اینکه هی بغض کنی و اش تو چشات جمع شه، خیلی حس خوبی نمیگرفتم، یعنی ترجیح میدادم کمتر باشه.
البته اینم بگم که اگه هدف سازنده هاشون نشون دادن اون هویت شرقی توی انیمیشن بود و میخواستن با این کار به اون هویت نزدیکتر بشن، خب کاملا به هدفشون رسیده بودن. ولی اگه پشت این داستان همچین هدفی نداشتن، یه کوچولو درامش اگه کمتر بود عالی میشد. آیا تماشای این انیمیشن برای بچه‌ها مناسبه یا نه؟ یکم خشونت فانتزی داره، بعضی صحنه‌ها هیجانش یه کوچولو زیاد میشه و یه جاهایی ممکنه برای بچه‌های کوچیک یه کوچولو ترسناک باشه که میتونن با همراهی والدین تماشاش کنن. حالی که با نژا و دنیای جادوییش آشنا شدیم، وقتش نگاهی به نژای 2 بندازیم و ببینیم چه ماجراهای تازه‌ای در انتظارمونه. بعد از یه فاجعه بزرگ، ارواح نژا و آوبین نجات پیدا میکنن، اما بدناشون کامل از بین رفته. تایجندن میره سراغ بازسازی اونا از طریق نیلوفر آبی مقدس یا همون لوتوس 7 رنگ و بقیه ماجرا که خیلی جذابه. بریم سراغ اطلاعات انیمیشن. نژای 2 محصول 2025 ساخت کشور چین. اورجینال تایتلش دوباره باید تقلب کنم. نژا مو تانگ نو های. اصراری دارم که حتما اینو بگم، غلط قلوتم بگم. به کارگردانی یو یانگ و زمانش 2 ساعت و 24 دقیقه است. امتیازش تا الان شهریور 404 که داریم با هم صحبت میکنیم با 17 که بهش امتیاز دادن رتبه 8 از 10 به خودش اختصاص داده که اینم بی‌نظیره. ژانرش فانتزی، اکشن، ماجراجویی، درام و در ادامه به نظر من کمدی و قطعاً انگیزشیه. نژای 2 رو هم قطعاً مثل یک پیشنهاد میکنم ببینید و لذت ببرید از این کارتون. این نسخه جلوه‌های بصری خفن‌تر، شخصیت پردازی عمیق‌تر و داستان خیلی جذاب‌تری داره. کلی شخصیت جدیدم بهش اضافه شده. به طور کلی این نسخه یه آپدیت خیلی خفن‌تری نسبت به 2019 داره از همه نظر. انگار پخته‌تر و بالغ‌تر 2019. شخصیت نژا توی این قسمت با عمق بیشتری نمایش داده میشه و تحولات درونیش رو به خوبی نشون میده. انگار یه نسخه بالغ‌تر نژا رو میبینیم. معرفی شخصیت‌های جدید دنیای نژا رو غنی‌تر کرده و ابعاد جدیدی بهش بخشیده. نژای 2 بیشتر به تحولات درونی، هویت شخصی، مبارزه با نابرابری اجتماعی و چالش‌های درونی شخصیت‌ها میپردازه که به نظر من تو این کار بسیار موفق بوده. یعنی همون ژانر اکشن، کمدی و افسانه رو تونسته با پیامی عمیق‌تر ولی با همون جذابیت و حتی بیشتر رو به مخاطب ارائه بده. از نقاط ضعفش همچنان معتقدم درامش یک کوچولو برای انیمیشن زیادی بود و به شخصیت آوبین که مثل نژا شخصیت اصلی داستان حساب میشد کمتر پرداخته بودن. در کل دیدن این انیمیشن مثل تماشای مارول یا پیکساره، اما با رنگ و بوی فرهنگ و اساطیر چین. اگه براتون سوال پیش اومده که مثلا میتونیم یک رو نبینیم فقط 2 رو ببینیم، نه خیر نمیتونیم، چون 2 داستان مستقلی نداره و در ادامه 1، ولی میتونیم فقط 1 رو ببینیم. ولی به نظرم باحال‌تره که همین که 1 رو دیدین بلافاصله یا با فاصله زمانی خیلی کوتاه 2 رو ببینین که جزئیات یادتون باشه. اینطوری خیلی بیشتر بهتون میچسبه. از من گفتم. تو کامنت ها برام بنویسین چه فیلم، سریال یا انیمیشنی توی لیستتون هست که مرددین برای تماشاش. ویدیوی بعدی شاید کامنت شما باشه. محرک من برای ادامه شمایین. پس لایک و ساب و زنگوله یادتون نره. راستی دنیا داره تموم میشه. فیلممون نشه.